در حالی که نیمار تا حال هم از پول کارکردگی در ملک سعودی در وطن با قول کتگری میکند، ولی رونالدو باشد بر زمین رکوردزنی در گلزنی، همچنین از روی پول کارکنی هم شف فوتبال جهان می شود. وقتی که خبر اولین میلیاردر فوتبالی شدن رونالدو هم در همه جا پهن شد، مخلصان این ابرمرد ورزش رقم اول در عوض پیروزی بر ضد ارتش بزرگی عبارت از دلدادگان مسی استقبال گرفتند. زیادشوی دارایی و ثروت رونالدو با چنین صورت کیهانی، البته که بعد گزارش به چمپیونات سعودی به میان آمده، گفته می شود که بعد امضا کنی شرطنامه نو با النصر، دارایی رونالدو به 1.4 میلیارد دلار رسید. مسی در آمده گپ در طول کلی مسند ورزشی 600 میلیون دلار کار کرده است. این از پول کریرو 800 میلیون دیگر کمتر است. در این باره نشریه بلومبرگ اطلاع می‌دهد. من باشم اطلاع می‌دهم که کمبودی پول مسی از رونالدو هم آن کمبودی گلی ارژنتینی را نسبت رونالدو به یاد می‌آورد. با قول یک مخلص اشدی کریرو، این ریش زرد میدک ارژنتینی باز هم در نزد رونالدو لاخ برآمد.